میبینید مادر جان، سنم به شما معقول میشود. ندیده از روی نقل تو علاقه او به من معقول شد. او را دوست داشتم. او چنان دختری خوب است که مادر جان، خیلی خوب است. کنی بینه من هم به او معقول میشده باشم. آه مادر جان، چه شما معقول نمیشدید؟ شما یک دارید. میترسم که با مانند زنی پیشترت ما رو شرمنده نکنند. غم نخورید مادر، اصلا غم نخورید. ما خوشبخت میشویم. خرسندی آرزوی هر یک انسان است. پس خرسندی چی است؟ نقشه که ما برای خود میبازیم یا اینکه هزار یک حکمت‌های گوناگون؟ خوشبختی که برای آدمان یک لحظه این است تا کجا می رود؟ خوشبختی یک کلمه است و معنایش زیاد. یعنی دنیا را به خود جنت کردن، در تکاپوی زندگی به خود جنت ساختن. خوشبختی فایده آورنده است مگر؟ خوشبختی آینه وجدانی هر یک انسان را انعکاس می کند. بعضی ها رویشان می خندد و درونشان می گرید. بعضی ها برعکس، درونشان می خندد و روی غمگین دارند. بعضی ها با دردشان خرسندند، بعضی ها از دردشان در گریزند. خرسندی انسانی عاشق به آخر است. روی انسانی خوشبخت که به آینه نظر می کند از باه دادن ترسد هم پرتبسم است. برای انسانی خوشبخت شدن نیو، خوشبخت ماندن خیلی مشکل است. خیلی مشکل است. کی میرسیم اسماعیل؟ مادر جان حاضر میرسیم. خانه ها، راه ها، شهرها با نمایش هایشان آینه دنیای درونه هستند. یک روح بیدار در این کوچه ها راه گردد هم درخشان شدن باطین و هم سیاه شدنش را می شنود. اگر شمال ویران کننده از خانه ها براید، انا در اینجا در کشادن لحظه ای سخت است. در پشت هر یک در چه حادثه ها هست. هر واخوری چه ها می دهد. درها همه وقت کشاده می شوند. کسی که در داخل پنهان شده است چی؟ آنها هم به کسانی که در پس درند در را باز می کنند. خدایا چرا از رو یک طرف نمیسته؟ پسرم یک طرف استو. وای او این چی کار میکنده؟ یک طرف استو پسرم. اسماعیل تو رو میشناسی؟ نه مادر نمیشناسم. او رو تماما نمیشناسم. به این نگاه کنه ده، به این نگاه کنه. مهمون می آید و این هنوز در همین پولهایش. نمیدهم گفتم نمیدهم. تو هم چوی را باید کم مصرف کنیم. صرفه ها را حساب میکنیم، دیگر چیزی نی. حاضر وقت حساب کردن نیست آقای هاشم. حاضر وقتی صحبت کردن است. صحبت کردن اینجا ده میگویم. ثروت، نرگیس، حالا یگان کس نامده است؟ کسی که می آید او را پیشواز گرفتن، خوش آمدی گفتن آیین خانه های ما است. لیکن هر خوش آمده را خوش گسیل کردن کار سهل نیست. در کجایی که یک گل عاشق بهار را نگاه کند، شیطان همه قوه خود را به آنجا روانه می کند. در بین بهار این طوفان، خدایا چقدر لحظه سخت است این. شد هاشم شد، به من ده، به من. چه شد به من ده. بیسرم حالا هم نامده؟ نموده. کودکا در کجایند؟ آلیا به اینجا برای آشتی شدن نامدم. بعد توی سنم باز به خانه مادرم میروم. خاطری سنم نمیشود. ینگا جون با من گوش کنید. امروز مرا زیق نکنید، نمیخوام. التماس خوشبخت شدن میخوام. میفهمید؟ گوش کن الیا، با من گوش کن الیا. یک مرتبه گوش کن با من. بیسرم تو هم وقتش رو یافتی ها؟ یک ماه شده مادر، تو حال آرام نشده است. نباشد وای ایشی گفتنی زن در محله چیکار میکنه ده؟ من از کجا دانم مادر؟ تو ندانی کی میدونه؟ التماس التجا میکنم، چیزی که شد گذشت تمام. پگو روزی نامزدی من است. خسرو خوش تو من نمیاد، نامزدم میآید. در نزد اونها مرا سرخم نکنید. مایلش مهمان ها آمدن. ها؟ مهمان ها آمدن؟
علیا دخترم بیا هاشیم در کجایی؟ رفتیم بیایید. بیایید مادر جان. سلام علیکم. خوش آمدن. شما خانم صدیقه هستید، مادرش. شما باشید آقای هاشم. شما فکرت برادر عروس. شما علیه. شما باشید نرگیس و ثروت. چه خیل دانستم؟ بله مادر جان. چه خیل ندانم. جانکم زیبایم. خوش آمدی. خوش باش دخترکم. خوش آمدی. خوش باشه. در اینجا نیستید. بربط به خانه دارید. بیایید شما رو انتظار کنید. من رو نمیدونم. او در کجاست؟ شاید در بیمارخانه باشد. این توی هیچ وقت نمیشود سنم. هیچ وقت. به این اجازت نمیدیم. تو را شرمنده میکنم. نامی من داغم باشد این توی نمیشود. باز چی شد؟ این دفعه چرا جیغ زدید؟ بله من شما رو گوش میکنم، گپ زنید. وای پایم درد میکنه، خیلی سخت درد میکنه. سوزن دارو گذارونید. مایلش حاضر داروهایتون رو میارم. آقای عمر این بیمار همین سحر اومد، بیزارم کرد، به اسم رو جیغ میزند. دخترکم تو رو یافتم. دختری زیبای من همشیره شده است. دخترم برای تو رو پیدا کردن سالها در جستجویت بودم. شکر خدا که یافتم. تو رو یافتم. از سوزن دارو هم نمی ترسید. سرما اشتی نمیکنیم. ما قهری نیستیم. سرما یک ماه شد. بس اکنون چی گفتی؟ ها راست میگویی عمر. یک ماه شد لیکن تو یکم بار نگفتی که انگشترینت رو بگیر. انگشترینت رو بگیر. هنوز انگشترینم در دستی توست. من هم هر روز به پدر و مادرم دروغ میگویم که انگشترینم در تعمیر است. فکر میکنم که با آنها باید راستش رو بگویم. چرا فهمیدن نمیخواهی مرا؟ من تو رو فهمیدن نمیخواهم. حالا همین طوره. گوش کن سرما، بیفایده یک دیگر رو میرنجونیم. من با تو همه وقت حقیقت رو میگفتم لیکن نگفتی. هیچ چیز نگفتی. بین تو یوسانم چی است؟ یگم کلمه نگفتی. به هیچگاه نمیگویی عمر، نمیگویی. باور کن گفته توانم، میگویم. التماس سرما، پگاه روزی توی سنم است. تو هنوز هم به من باور نداری. تو نگویی، به تو باور نمیکنم. من میخواهم که تو به من حقیقت رو گویی. میفهمی حقیقت رو. گوش کن، من به تو دروغ نگفتم. بیا در این موضوع دیگر گپ نزنیم. التماس از من طلب نکن که سیری دیگر کس را کشایم. این نامردی است. یعنی نامردی میشود؟ نامردی؟ خانم سرما دیگر نمیتوانم. بیزار شدم، بیزار. یاسمان چی شد؟
بیماری همین سر اومده مرا دیوانه میکند. التماس با خودتون گپ زنید. صبر کن حاضر میآیم. چی خیل؟ گلها معقول شدند؟ من مادرم خیلی معقول شده. او هم با من معقول شد. خیلی زنی مهربان. اسماعیل. بله. تشکر. برای چی؟ خیلی بافهم هستی. حقیقت رو دانستم. التماس امروز از همه روز خوشبختی ما. گذشته هر دویمان در خفا ماند. همین طور نه؟ دیگر تو را غمگین دیدن نمیخواهم. فهمیدی؟ مایلش. حمزه وای تو به خونه صدیقه نمیروی؟ دیرتر میدارم. حلیمه گوش کن. گوش کن. شکایت نمیخوام. فهمیدی؟ باز همه رو ویران نکنی. فهمم؟ خدایا حمزه من چیکار دارم؟ از من گفتن ماه گذشته کارهای کرده‌ات رو فراموش نکردم. اوه حمزه از همون روز یگون مراتبه گپ نگرداندم کو. دیدی یگون بار و یک ماه پیش بود. لیکن سرما و عمر با عیب تو بر روی هم دیگر نگاه نمیکنن. مایلش را گپم رو فراموش نکن. خوب شد از حمزه. سلام. تو شین من میارم. آخرینش خیلی میشود. شین دخترم شین. شین. خوراکا خیلی باورد شدن. دستتون درد رو نبینن. حسنم تیار کرد. آفرین دخترم آفرین. آفرین خاله جان. هاشم این چی کاری کردن؟ چپ چپ نکن. چیا میگویی صدیقه؟ از نقل کرده اسماعیل تو زیباتر هستی میدونی؟ بابا جون چه شد چه؟ یک لحظه. چلاپ نکرده خورد بابا جون؟ تو کاردار نشب خوراکت رو خوری. دست درد رو نبیند. خوراک خیلی بالا زد بود. چرا خیلی پسرم هیچ چیز نخوردی که؟ من سیر شدم. تشکر. سنم با من اجازت میدهی به نزد عمر روم؟ مایلش. خدایا کیها اومدن خوش آمدید با اشتیایتون. سلام علیکم. خوش آمدید با اشتیایتون. تشکر. زنی که خانه دار می شود باور دارید که اولین شوهرش هستید. یک دوست. با خدا خانم سرما کمی پیش درد دارم گفت. دارو دادم. جواب تشخیص رو هم گرفتیم. تماما سالم است. سیراب خانم
میشنوید. چرا به اینجا آمدید؟ برای یک زخمی خوردی پایش صحت شد، لیکن هنوز هم جای رو بند کرده است. او را جواب دهید. با من خیلی نگاه نکنید. با شما گفته ایستادم. به او فهمانید خانم سرما. یاسمان اینقدر وحیم نکن. بیماران همه وقت رفتاری عجیب دارم. چنان وانمود کن که گویا هیچ چیز نشده است. مرا درد دارم گفته جیغ میزند. یگان چی شده است گفته به نزدش می آیم، برایم نگاه کرده می ایستد، دیگر هیچ چیز نمیگوید. از نگاهش خودم رو اینجور حس میکنم. میفهمید؟ نگاه کنید. انا همه وقت میخیر. سیراب خانم گوش کنید. شما سیاحت هستید، یگان بیماری ندارید. شما رو مجبور هستم که جواب دهم. مرا بفهمید. التماس خواهش میکنم. دروغ میگوید. سر دهید. سر دهید. التماس باز یک روز دیگر التجا میکنم دختر. سر دهید دستم رو. یاسمان عیب است. او بیماری ما است. دیگر نبینم. ما اتاقهای خالی داریم. میتوانند یک روز دیگر ایستند. خدا از شما راضی باشد خانم سرما. خدا از شما راضی باشد. چیکار کنیم؟ نشد. زیغ نشو. بخیر است. از من یک سری دوست رو میخواهد. چخیل گویم؟ چخیل؟ تو گل هستی. سری زیبایی داری. لیکن هیچ کس نمیداند. اسماعیل خوش آمدی. چی شد اسماعیل؟ یگان واقعه شد. زنی که خانه‌دار می شود باوری دارید که اولین شوهرش هستید. شما چی کار میکنید؟ چیزی مرا چرا گرفته؟ دیوانه این مگر؟ سر دهید کنی. سر دهید. سر دهید. مرا خیلی عصبی کردید. کی این رو نوشته باشد؟ کسی که نوشته است حادثه تجاوز را هم میداند. بله. یا کسی که تجاوز کرده است خودش نوشته است. اما با فکر من این را تنها یک نفر نوشته میتواند. یک نفری که با صنم خانه‌دار شویم را نمیخواهد. یعنی داغن. نه هیچگاه. داغن به تقدیرش تن داد. یک ماه با صنم رو ناراحت نمیکند. اکنون من آمدم. داغن درباره تجاوز نمیداند. اگر میدونست که ها به هم آوازه میکرد یا اینکه صنم رو زنده نمیموند خطا میکنی. با فکرم او این را نوشته است. با فکرم برای این را فهمیدن یک راه است. با من بیا. مرحمت. تشکر دخترم. مرحمت ینگا جو. اسماعیل پدر ندارد. من هم پدرش و هم مادرش هستم. رحمتی 10 سال پیش وفات کرده بود. بعد از وفات شوهرم با یگانه پسرم تنها ماندم و هم اسماعیل. برای همین میخواهم در طرف خانه کلان محله یک توی پر دبدبه کنم. جانم چه لازمه قدر مصرف زیاد.
آیلوی یک رو نشسته میگذرونیم در حلقه خیش و تبار. همینطور نه خانم منیسا؟ البته در طرف خانه همه خیش و تبار یار و دوستان رو جمع کرده یک توی زیبا میکنیم. اگر اجازت دهید ما تمام مصرف طرفخانه را به عهده میگیریم. این چخل میشود؟ شما مهمان هستید. عرف و عادت را نگاه کنیم توی را طرف عروس میگذراند. ما همین خیل میکنیم. صدقه چی میخواهی؟ بس کنی. خودت بس کن. فهمیدی؟ ای بس کنی. توبه یا ربی رسول الله توبه. مرحمت آقای عمر. عریضه داغان. تشکر آقای محمد. هیچ گپ نی. داغان سال گذشته با سردختری بیمارخانه این عریضه را نوشته بود. دستخطها با یکدیگر مانندی دارد؟ نه مانند نیستند. بله مانندی ندارد. این خیلی باشد کی نوشت؟ کی؟ دلم میگوید که این مکتوب را داغان نوشته است. انشالله یگان به عقلی نمیکن. مادرم شنوند خیلی زیغ میشوند. اگر حادثه را فهمند من به احوال بد دچار میشوم. انشالله مادرم خبردار نمیشود. تشکر زیاد آقای محمد. نمی ارزد. غم نخور اسماعیل. چخیل غم نخورم. با من تهدید میکنند. همین قدر خرسند بودم وقتی که این مکتوب را گرفتم. سراب خانم شما در این محله چی بیمار شدید؟ مرا نشناختید؟ وای من شما رو نمیشناسم. با کسی مانند کردید. خدایا خطا کرده نمیتوانم. این سراب خانم است. او را از کجا میشناسی؟ در اداره‌ای که ما کار میکنیم در آنجا فراش شده کار میکند. او را خیلی دوست میداریم لیکن نفهمیدم چرا مرا شناختن نخواست. شاید به یگان مشکلی دچار شده است. صدقه چی شد هاشم؟ گپ زن چخلی که میگویم تو رو ریزه بکنم. چخل باز ریزه کردن؟ من سبزیم که من رو ریزه میکنی؟ من سبزیم؟ مادر هیچ نباشه شما بس کن. تو گپ نزن. ما طرف خانه رو کرایه میگیریم پولش رو تو میدی هاشم. فهمیدی؟ زبونت رو زنبوری علاقه است. مادر بس. ده تو هم بس کن. جنجال تمام شد. پول طرفخانه را ما میدهیم. یک پسر دارم. از زمین تا آسمان با شما راضیم خانم منیسا. خدایا خیر پولی کرایه ای طرفخانه رو دادنی باشن دیهن. از استانبول خیسه به اینجا اومدن. خواهششون رو اجرا نمیکنید مگر؟ انا ینگه حلیمه هم از زمین تا آسمان راضیم. بعد به عرف عادتای کنه از بین رفتن. چه بود از خانه عروس خانه داماد کسی که میخواد خرج کردن گیرد. از همه عادت خوبانه همین. ببخش شب نی دخترم. گوش میکنم. لابای مسخره باز آمده است. باید همین روز می اومد. مرا انتظار است. مایلش چی شد دخترم؟ مدیر به مکتب جیغ میزند. یک مهمون آمده است. دخترم تو جواب نگرفته بودی؟ جواب گرفتم و بگذار رود. توی پگاه می شود. دخترم تو رو. معلمی کاری تو است. رفتن لازم. تو بازدید. دیر نکن دخترم. شفا یابید. تشکر. باز شما مادامی که بیمار هستید از جایتان چرا خیستید؟ تنی زود با طاقتان راه گردید. زودتر. خانم عثمان چی گپ شد؟ این بیمار دردی سرم شد. خانم عثمان این خیلی نگویید. تصور کنید که او مادری ما است. مادری من، مادری شما. همین خیلی تصور کنید. همین خیلی نه خاله جان. التماس با او خوب معامله کنید. چی کاری میکنن کردن گیرن. ما برای به درد آنها درمان شدن در اینجا هستیم. مرا ببخشید دکتر. با من باور کنید
همشیره یگان گناه ندارد. من گناهگارم. او مثل فرشته است. از همه دختری خوبی دنیاست. من گناهگارم. من به اتاقم میروم. نمیخواهد که جوابش دهیم. در اینجا موندن میخواهد. کمی پیش اسماعیل رو دیدم. بله کمی پیش برآمد. با اسماعیل گفتی؟ چی رو؟ چیزی رو که با من گفتن نمیخواهی. بچه ها امروز یک مهمان داریم. مهمانی اولی قدر از راه دور برای ما رو خنداندن آمده است. این مهمان کیست میدونه؟ بله پس بیایید با قرصک رو پیشواز میگیریم. نگیره. از او چی میخواهید؟ او دختر من. معقول شد بچه ها؟ خورسند شده؟ باز آیم بچه ها؟ خوب مایلش کنی به من راه دید؟ کنی به من راه دید؟ اوه انا باز نزدکم آیم مایلش تو باز دید بچه ها؟ تو باز دید خیر درس خوندن رو فراموش نکنید بچه ها. خیر بچه ها. چی؟ مسکرا پاسلا کرد؟ چرا ما رو انتظار نشده معلمه؟ چرا ما رو انتظار نشده؟ جمال
کاش که جمال هم مسخره باز رو میدید. او بسیار دیدن میخواست. با مکتب چرا ناومد؟ مادرش بیمار بود، برای همین ناومد. خیلی افسوس. معلمه شما عروس میشوید؟ شام بخیر بچه. یاسمان میدوند که دختری شما هست. نه، برای همین به اینجا اومدید. برای همین از اینجا رفتن نمیخورید. برای اون که مرا به بیمارخانه خواباند پایم رو خودم زخم دار کردم. او رو خیلی یاد کردم، خیلی جستم، خیلی دخترم. گناهگاری اساسی منم. با شوهرم جنجال کردم، از او جدا شدم، خیلی در غضب بودم. قصدم رو از دخترم گرفتم، دختری خوردم رو در نزد یک مسجد گذاشتم. بعد پشیمان شدم، گفتم تو چه خیلی مادر هستی؟ یگان مادر مگر جگر بندی خودش رو میپرتاید؟ به نزد مسجد برگشته آمدم، لیکن دخترچه هم رو نیافتم. از امام مسجد پرسیدم، گفت که ندیدم. فرزندم رو، دختری جانم رو گم کردم. بعدتر فهمیدم که نفره گرفته است. چند سال ها جستم، از هر یک کس میپرسیدم. آخر فهمیدم که در همین محله بوده است. یک عائله خوب او را به فرزندی قبول کرده است و او را خیلی دوست میدارم. او هم آنها را دوست میدارم و خیلی خوشبختم. اول خواستم روم با او بگویم که دخترم، من مادری حقیقیم. بعد فکر کردم که اگر گویم حیات او را میسوزم، خوشبختیش رو ویران میکنم. نتوانستم. گفتم هیچ نباشد، اقلا دو روز در نزدش باشم، او را بکشم، دستانش را گیرم. آخر او را چنان یاد کردم التماس باز یک روز دیگر اینجا مانم. لیکن میدونم مرا رد میکنه. من راضیم که برایم یک شپاتی زدم. چیزی گوید راضیم، حقی من است، چون که دخترچه خوردم رو پرتافته رفتم. تو چی کار میکنی سنم؟ تو حق نداری. دوغن بس کن، گوش کردن نمیخوام. گوش میکنی سنم؟ دخترم مایلش چقدری که خواهید ایستید. با من گوش کنید، این بین ما مونه. او نفهمد. مایلش وعده دیه، وعده میدیه. مایلش تشکر. چی شو سرما؟ یگان واقعه؟ گریه میکنی؟ چرا قلبی مرا، ناموسی مرا پامال میکنی؟ من به تو چی بدی کردم؟ دوغن تمام.
سنم بیا از این توی دست کش. میدانم او رو دوست نمیداری. دوست نمیداشتم نامزدش نمیشدم. نه دوست نمیداری. من رو به حالم گذار. به حالم گذار. شب بخیر. پگاه میبینیم. شما رو پگاه انتظارم. اسماعیل و سنم کجا شده باشند؟ بیا در اینجا مونه مادر جان. التماس. نه بچه ها نمیستی. دخترم امشب نمیشود. در خانه ات باید مانی. نه مادر، در خانه ای که وی آدم است ایستاده نمیتوانم. علیا آخر به تو چی شد؟ دخترم در خانه مهمون، در نزد دروازه جنجال نکنیم. علیا آخر به تو چی شد؟ مایلش مادر جان. چی خیلی درایید. تشکر مادر جان. اسماعیل همراهت نبود دخترم؟ هنوز ناآمده است؟ ناآمده است. مادرش غم خورده نشسته است. بیا رو بیاره مکنون. برای حمزه خوراک پختنم روزی. مایلش شام بخیر. خیر. شب بخیر. رفتیم به خانه دخترم. سرما مرا انتظار شو. با مثل کودک هستی سرما. اجازت میدی که در پهلویت راه گردم؟ مرحمت راه از من نیست. طرب خانه رو کرایه کردیم. نرخش رو نمزکت فراوردم. یعنی توی اون کم مصرف میشم. آشیم بس کن. اوه این پسرم کجا شده؟ تا حال نآمده است. خاطر نشوید می آید. از پیشم یک طرفی است. تو رو در اینجا دیده خرسند شدم. برای تو نیستم. یک طرفی است گفتم. علیا سنم دخترم. لبای خاله جان. اسماعیل با کجا رفتنش رو با تو نگفت؟ با تلفن با من برای خرید میروم گفته بود. شاید حاضر می آید. مایلش شینید آرام شوید. شینید به حضور شینید. آرام شوید. یگون چیز شنیدی؟ صدا از این طرف. اسماعیل با تو این کار را کی کرد؟ اکنون شد بس. بیا با بیمارخانه روید. زخمت را بندیم. اکنون با پلیس شکایت میکنم. چی شد با تو اسماعیل؟ خوب هستی؟ از احوالم معلوم نیست. اسماعیل این کار را کی کرد ندیدی؟ داغن غیر از وی دیگر کس کرده نمیتواند. آیسته یعنی رویش را ندیدی؟ ندیدم، لیکن او باوری داری که وی بود. اسماعیل غیر از وی دیگر کس بوده نمیتواند. عمر نمیتواند. اسماعیل ایستا. تو در اینجا چیکار میکنی؟ ها؟ ملخم رو میکوبم میدانی؟ تو مبادا ملخی مرا ندیدی؟
اوف امکی قربان اوف چی ها میگوییدم؟ با تو میگویم ملخم رو گم کردم چند روز باز او رو میکوبم کنی بین یک بار تو ملخی مرا ندیدی؟ نه ندیدم ملخی من زود میپرد داشته نمیتوانم او رو در دستم نمیایستد از این کنج به وی کنج میپرد بلای میپرد به خاک میپرد گپ گوش نمیکند ملخ یک بار میجهد دو بار میجهد سرش را یک بار به درخت میزند یک به این درخت میزند میبینی که به پوست درخت در آمده است میجهد و میترسم که یک روز همین خیلی میزنند و میروند شد اما که قربان شد گپ زن نکن قربانت شوم کاری کرده این ملخ درست است در این دنیا دروغ چی میخواهد از جهیدن سرش رو به این و وی زدن چی ذوق میگیرد ملخ علف میخورد تو چرا به خون انسان میدروهی اگر ملخ مرا در جای دیگه به او گپ زن که بسیار نجهد انسان ها رو ناراحت نکرده این خیلی گم شدن رو دوام دهد من می خیلی یک مش به سرش میزنند میدونی حقی شفلاق نمایان نیست لیکن زند می خیلی میزند که آسمان تازه میشود اسماعیل ایستا اسماعیل عقلت رو کار فرما باوری نداشته باشی شکایت نکن باز پگاه توی داری سراسیمه نشو اسماعیل کمی فکر کن باز یگان نفهمی نشود شد اکنون بس است به من چی جزایش را باید بیند چی در این محله قانون نیست مگر او خودش را کی گمان میکند ماهی گذشته همین خیر کرده بود به هیچ کس نگفتم صدایم را نبرآوردم عمر لیکن این دفعه گذران معلش علی من با خونه میروم دیر شد این داغن است؟ داغن؟ و اینجا کی در آمد؟ چی واقعه؟ باز میپرسید که چی واقعه؟ یگان مشکلی داری؟ زمانی محبوسیتان همه به من وعده داده بودن نمک از سرمه دست کشیدم و سنم خاندار شدنی بودم لیکن او را هم از دستم گرفتند این عائله به من چی کارهایی نکرد پدر و مادرم را از دستم گرفتند همه چیزم را از دستم گوش کن داغن اما که حمزه سنم را به دستی بیگانه میدهید به من ناحقی میکنید اما لیکن سنم خودش این رو خواست به این هم در چشم شما یگانه گناهگار منم در این محله چی کاری بده که شود داغن کرد زمین که جنبت داغن کرد جنگ و جنجال ها ترکش ها داغن کرد همه با گناهی از من چی میخواهید امک من بسیار چیز نمیخواهم تنها کمترک خوشبخت شدن میخواهم کمترک همه بلاها در سری من چون که من بلای کلان هستم همین تبده با ما تا شوبه می روید آقا دیدید من باید ستاره شناس می شدم اینها را هم نجات می دادم رفتیم دوغا علیا دخترم دیر شد جای خوبی مهمون ها رو تیار کن دخترم زود باش اسماعیل در کجاست اکا؟ با فکرم در شعبه پلیس است دوغن اسماعیل رو زده است اسماعیل هم با پلیس شکایت کرده است حالا دوغن در زیر نظارت است بس کنید بلند گپ نزنید خانم مونیسه شنود احوالش خیلی بد میشه دستشویی در آمده است شنود زیر مادرش نفهمد اون نفهمد یا دوغنی دیوانا تو یگم کار کردن نمیتوانی سنم
شما مادرش رو به گپ گیرید. چی شد؟ چرا شما در تهلوکه‌اید؟ هیچ چیز نه خانم، هیچ چیز. اسماعیل هنوز نآمده است؟ در خانه عمر نشسته است. در خانه عمر؟ من هم حاضر به نزدش میرم. همین خیره. مرحمت بیاید رفته شینیم صحبت کنیم. بیاید رفتیم صحبت میکنیم. من هیچ کس رو نزدم کمیسر، کسی رو نزدم. یک مرتبه نامم برآمده است، لیکن من داغن پیشینه نیستم. بسیار بلند گپ نزنید، فراموش نکنید که در کجایید. اطاعت کمیسر، اما به خدا خبردار نیستم. پرسید کنی کی مرا دیده است، شناخته است؟ چرا گناهگاری همه چیز من میشوم؟ از من چی میخواهید؟ تفتیش کردن عرض و شکایت ها وظیفه ماست. تا حقیقت را فهمیدنمان اینجا میمونید. شما رو در اینجا مهمون میکنید. ماهی گذشته به خاطر سنم شکایت نکردم، لیکن این دفعه به جانم رسید. میفهمید؟ میفهمم آقای اسماعیل. شینید، غم نخورید. اگر گناهگار باشد به جزا نمیماند. کمیسر داغن عوض شد. اکنون داغن پیشینه نیست. شاید یگان اشتباه شده باشه. یگان اشتباه نشده است. مرا این آدم زد و میخواهم جزایش را بیند. میتوانید دورو برید. اطاعت کمیسر. همه‌اش رو تفتیش کرده، حقیقت رو میفهمه. همه‌تان جواب میدهید. همه‌تان با ما تهدید میکنید. بخشش کمیسر، با احترام. این خیر شدنش را من هم نمیخواستم، لیکن هر کس باید کارش را داند. در رزید توی این خیلی حادثه روی دادنش خوب نشد. راست درست میگه دکا. باز با مادرم نگفته باشید. غم نخور، نمیداند. رفتیم. با من گوید از من چیزی رو پنهان نکنیم. از شما چی رو پنهان میکنیم خانم؟ اینقدر غم نخوره. انا نگاه کنید آمدن. ما آمدیم. کاش که میدانستید بر سرمون چی آمد. چقدر که میگوین بر سری فرزند آدم هر چه آید بگذرد. چی شد؟ در پلیس آینه نیست. پسرکم برای چی شد؟ مهم نیست خانم. هیچ گپ نیست مادر جان، همش خوب است. کنی مرحمت گذاشته شدیم. مرحمت کنی گذارید. مرا ببخش سنم، دیر اومدم. ای چخلی که میگوین ای خاک در آن سر، ای خاک در آن سر که در او دردی سری نیست. برای شبی پیش از توی بودنش یگان مشکلی نشود گفته اسماعیل شکایتش را پس گرفت. نباشد حالا هم در حبس بود. البته اگر سنم نمیشد دل اسماعیل را تنها وی افته توانست. چی گویم دکتر؟ تشکر. با او یگان خیلی اظهار تشکر میکنیم. داغن امشب در وقت توی در آنجا نتابی. کی میداند؟ باز یگان نغمه نکنی. آقای دکتر غم نخور، میلش گفتیم. ما چی کار کردنمون رو میدانیم. بچه ها بسیار دوتاز نکنید، رفته در بیرون بازی کنید. به این هم کار زیاد. جوزانی ما رو ندیدی؟ ینگه جان جوزان چی وازی؟ در اونجا پول جمع میکنید. هاشیم
هاشیم نخود با توی دخترت با همین لباس ها رویم. معقول نشد خانم صدیقه. آدم برای توی دختر یگانه شیمو کاستیوم میپوشد، گالستوک میبندد. از داماد شدن من سالها گذشت صدیقه. اگر خواهی یگانه روز پیدا کن باز داماد شما میخواهی. بس کن کنی گپی زده این رو بینی. غیر از من با کی معقول میشوی تو؟ گویا زنها با دو چشمی چار نشستن که کی هاشم آمده آنها رو میگیرن. زیغ نشو جانکم، شوخی کردم شوخی. صبح بخیر. ما آمدیم. صبح بخیر. بیایید. معرکه بگوه می شود. همه تیار است. تو به کجا میری سنم؟ به مکتب میروم. بسیار نمیستم. زود برمیگردم. به کاشانه حسن نمیرویم؟ غم نخور. با اونجا هم میدرویم. اسماعیل بیچاره دختر رو از حاضر از گلویش ندار. عروست رو راحت گذار. دخترم در مکتب کارهایت رو تمام کرده بیا. ما در طرف خانه میشویم. مایلش تو بازدید. کنی مرحمت گذارید چینیم. فکرت در کجاست دلیه ندیدی؟ فکرت گفتنی آدم رو نمیشناسم. دخترم پدرم برای دیدن جای توی رفتن. مایلش کنی رفته شینیم. مایلش اکا طرف خونه رو خیلی خوب آماده کنی. یگام نافهمی نشود. مایلش در آنجا ما میخوریم. ایشیر فکرت تصور کن که من در اینجا نیستم. ماه گذشته رو فراموش کرده نمیتوانم. وقتی که زنه در خانه بغدار مرا دید زمین نقفید که درویم. از همان روز با من گپ نمیزند. در خانه مادرش میستد. توی خواهرم است. برای همین 2 روز باز در خانه ما است. اون آدم ها تا حال تو رو ناراحت میکنند؟ نه دیگر نآمدند. با فکرم از پسم دویدن رو بس کردند. من اکنون با اپای جمیله میستم. او دیوانه من دیوانه 2 دیوانه زندگی میکنیم. خیر مایلش بهترش دیگر و نخوریم. وای راکفلر سرپول قندت زن پنهانی میگردی ها؟ نه دوغان هیچ چیز نیست. های دروغ نگوی. مرا فریب نمیدهی. احتیاط شوالیان نبیند. بیا اینجا با من. دختر باز. نه کارم خیلی زیاد دوغان. ایستا یکدم فکرت چرا سراسیمایی؟ امشب توی خواهرم طرف خانه رو آماده کردن لازم. چایمون رو که نوشیدی بعد میره شین. فکرت امک بچه از تو یک خواهش دارم. اجرا میکنی؟ چی؟ اول گوی که میکنی؟ از دستم هر چی آید میکنم. آفرین در این دنیا یگانه دوستم تویی. سنم رو دوست دیدنیم. با من کمک میکنی؟ چی؟ چهل به اینجا در اومده. این برای دست اینجا. بزار شدم. بزار. خدایا در اینجا چی کار یوسف من؟ قریب مرا میکش. من دست نرسد دیوانه. نفشم. یوسف تو چی کار کردن تو رو میدانی آخره؟ خدایا وای خانم چرا من
бошад ёсман. орум шурма илтимос. ба сардухтур мегӯям ин зарон пеш кунанд. ман метарсам, мефаҳмед? сераб хонум, қайчиро ба ман диҳед. илтимос диҳед. ба ман бигӯед ки чаро шумо ин корро кардед. акнун маҷбурам ки шуморо аз ин ҷо ҷавоб диҳам. мефаҳмед? хоҳиш мекунам ба ӯ нагӯед. ҳеҷ гоҳ нагӯед. илтимос. майлаш, ман меравам. аммо шумо ба ӯ нагӯед. майлаш. ин асрорест ки агар гӯед саратон дар бало мемонад. اینро با دیگر کس کردن نمیخواهم فکرت. میفهمی؟ چه راضی میشوی که سنم به دستی بیگانه افتد؟ عائله امان محله شرف ندارد مگر؟ به من کمک میرسونی همین طوری؟ داغان سنم خواهری من است. من این کارو هرگز نمیکنم داغان. در زندگیم یگانه دوستم تو بودی فکرت. هیچگاه اجازت نمیدیم. احتیاط شو فکرت. اگر بعضی ها به گوشی اپای علیه کارهای کرده تو را گویند میدانی چی میشود؟ عاقبتش را فکر کردی؟ این فکر را از سرت دور کن داغان. اگر با سنم ضرر رسانی میدانی من تو رو چیکار میکنم. قدمات رو دانسته گذار. مایلش فکرت، مایلش. چیکار کنیم؟ شکمی خود را خودمان چاق میکنیم. سنم حالا هم نامد است اسماعیل. حاضر میآید مادر جان. به فکرم در مکتب کارش زیاد است. عمر هم دیر کرد. تو در کجا بودی فکرت؟ طربخانه رو آماده کردی؟ میکنم مادر جان، حالا وقت است. هنوز وقت است میگویی؟ قریب شد. مادر جون. بچه ها کنی رفتیم؟ گذارید. سنم هنوز نامده است. اوف. سنم ایستو، یک جایا میرویم. درسوی من هم تموم شد. تویت همین بگو، همین طور نه؟ акаи Яқуб, ба як ҷо рафтан андозем. چی شد؟ ҷамол боз ба мактаб наомадааст. бачаҳо мегӯянд ки ӯ аз ман хафа шудааст. мехоҳам ба хонашон даромада аз ӯ бахшиш пурсам. майлаш, бисёр дер накун, вагарна ҳамаи мо хавотир мешавем. майлаш, меоям. هیچگاه نگوید التماس. مایلش، من میروم. اما شما به او نگوید. مایلش، این اسرار است که اگر گوید سرتون در بلا میماند. آماکی قربان، بخیر است؟ چی شد؟ خیلی خستم دخترم. به من گوش کن. گوش میکنم. در درونم کیرم است دخترم، کیرم است. معلمه خوش آمدید. مرحمت به خانه. جمال در خانه است. او رو دیدن میخواهم. ها بله، در خانه است. بگوید. جمال پسرم، ببین کی آمد. سلام جمال. سلام معلمه. گپ زده میتونم؟ البته مرحمت.
درونم یک کرم است، بسیار می جنبد. او را برآوردن میخوام، نمیتوانم. تو وی را برآورده میتوانی دخترم سرما؟ تو که دختر هستی، دختری خوب هستی، تو دختری خوب هستی. کرمی را که سرم را گرم کرده است، همه جایم را ویران کرده است، میبراری. من شما رو نفهمیدم اما که قربان. حکایه این کرم نافهمه است، لیکن در آخر فهمو می شود. از نامش معلوم که حکایه کرم است، لیکن از برای همین یک کرم یک دوستم است. از من سیر پنهان میکند. با او میگویم تو چه دوست هستی؟ از دوست سیر پنهان کردن ممکن است مگر؟ گپ زن میگویم. این را من نمیگویم، کرمی درونم میگوید. نمیفهمد، راحت نمیگذارد مرا. دوستم هم این سیری رفیقم از میگوید. وعده دادم که نگویم. من گوش میکنم، میخوام، لیکن کرمی درونم گوش نمیکند. مجبور میکند که گویم. من باور کردن میخواهم. این کرم باشد مجبور میکند که گویم. یک روز در غضب شده دستم رو به درون میدرارم و این کرم رو میبرارم و میپرسم که آی کرمی لعنتی از من چی میخوای؟ کرم میگوید که من نفسی تو هستم، بچه بی‌طاقتم. انا یک شپلق به تو، انا به تو، انا باز. آه خانم دکتر، من با این کرم چیکار میکنم؟ به من یگان درمان بگو، یگان دارو نویس. همه وقت رسمی یک چیز رو میکشد، مسخره باز. رحمتی پدرش یاد داده بود. یک روز شوهرم به شهر رفت. در وقتی رفتنش به جمال گفت من بعد از 2 ماه میایم و تو رو به شهر میبرم. در آنجا به تو مسخره باز رو نشون میدم. جمال چنان خرسند شد که همه وقت روی پدرش رو مینگریست که کی اومده به شهر میبرد و مسخره باز رو نشون میدهد. خیلی انتظار بود. یک روز خبری مرگ پدرش اومد. این برای من ضربه سخت بود، برای جمال همین چونین. معلمه با مکتب اومدن مسخره باز رو شنیده چنان خرسند شد که چه کار کردنش رو نمیدونست. متاسفانه همان روز من بیمار شدم. پسرم حیران نمیدونست که در نزد من ماند یا به تماشای مسخره باز رود. من به او گفتم که رفت پسرم، باز مسخره باز رو از کجا میبینی؟ او رفت، لیک مسخره باز رو ندید. بله، نه او مسخره باز رو بیند گویا که پدرش رو دیده باشد. از همین سبب خیلی میخواست که اون مسخره باز رو ببیند. مسخره باز رو بیند پدرش رو یاد میکند. سیراب خانم، باز میتوانید یک روز دیگر ایستید؟ نه، اکنون روم. باید روم. من چیزی خواستم رو گرفتم. میسری دخترم، این برای من کافی است. آن را بوی کرده میستم. به شما تشکری زیاد. شما رازدانی من شدید. تشکر. باید من به شما تشکر گویم. شما چشمم رو گشودید. چقدر پنهان کردنی سیر رو به من آموختید. 1 ماه پیش خطای کلانی کرده بودم، آن رو فهمیدم. با فکرم این از شما در بالای میزی من بود. گیرید. این به تو ماند دخترم. من این رو چیکار کنم؟ کودک دار که شدی میپوشانی. یاسمن، سیراب خانم رو نرنجان، بگیر. مایلش. این زن چه سیری دارد خانم سرما؟ عمر، بیا همراه رویم. مایلش حتما بر پدران باش مونه بیا با تو یاری جوانیه. پرداخت نشم. التماس علیه. به من گپ نزن، فهمیدی؟
تو رفته با ایشیز خانومت گپ زن بفر کمک کن. ما نکن این یک رویت رو علیا. من دیگر با او وار نمیخورم. من او رو کایها فراموش کردم. این گپ رو چند مرتبه شنیدم. تا وقتی که این زن در این محله است من راحت نمیشم. فکرت علیا شما چیکار میکنید؟ در این روز خورسندی بس کنید. ای بس فکرت علیا هوشی چرا سنم هنوز ناومده است؟ کنی یک رفته بید صدقه نمیبینی سر کارم و خیر. صدقه خانم سنم آمد. می آید حاضر می آید. شما رفته شینید کنی مرحمت گذارید. معلمه تشکر زیاد باز انتظاریم. جمال وعده میدیم مسخره باز رو برای تو دعوت میدیم. او دیگر نمی آید معلمه. این خیلی باشد حاضر میپرسه میخوایی؟ الو آقای اولوی سلام این منم معلمه سنم. هنوز در محله هستید؟ خیلی خوب. پیش از رفتن باز به مکتب ما میآیید برای نمایش. التجا میکنم. تشکری زیاد. این کار حل شد. پگاه ما در شب جمال مسخره باز میآید. تشکر معلمه. بله ینگه الیا. مایلش حاضر میآیم. خداحافظ. تشکر معلمه. تو بازدید جمال. تو بازدید معلمه. درو پسرم. ای عمر مرا ببخش. فکر میکنم که به تو ناحقی کردم. چی بودنی سیر و چی خیل پنهان داشتنی اون رو دیر باشد هم فهمیدم. در نزد تو خود رو گناهکار می حسابم. همه‌اش در گذشته بود. خودت را کاهش نده. وقتی که سیر را امانت میدهند غیر از خاموشی دیگر چیزی از دستمان نمیآید. ای عمر انگشترینم رو بر نمیگردانی؟ راست؟ دخترم کجا میگردی؟ بیا به درون. عمر تو هم بیا. دختری ساده هم عمر تو رو باز فریب میدهد. ای دختر شده و حالا هم تو از من هستی. از من. در کجا جواب نمیدی. باز یگون بیعقلی نکنم. من حاضر او رو پیدا کردم یارم. غم نخورید یگون بیعقلی نمی کند. حریفی حیوان. اما که عثمان ماشین رو بگیر فکرت خلی داشته در اومد. عمر چی شد؟ چی واقعه؟ همه‌اش خوب است. خوب است. یگان واقعه شد است؟ مادرم سنم را میپرسم.
من به خانه دار شوید اجازت نمیدهم سنم. با کدام عقلت به اسماعیل خانه دار میشوی؟ از دام من رها شده نمیتوانی. نه، این آسان نیست. فکر کردی که اجازت میدهم خوشبخت شوی؟ فکر کردی که عدلی ها این را برای من روا دیدن خوشبخت میشوند؟ هیچ وقت. تو و خانواده صلح میارم گفتن نمی آمدی. سرمه را از من نمی گرفتند، مرا پست نمی زدی. پدرت از مرگ پدرم فایده نمی گرفت. شاید من هم انسانی خوب می شدم، لیکن اکنون دیر شد سنم. من با بدی ها آلوده گشتم. بعد از این یگانه کاری که برای من فایده میارد ویرانکاری است. فکر میکنی با اسماعیل خانه‌دار شده بالای همین را میپوشانی؟ برعکس. همش معلوم میشود سنم. همین خیل میکنم که برای آدم ها نگریسته نمیتوانی. عدلی ها پریشان میشوند. من عذاب کشیدم، لیکن آنها زیادتر عذاب میکشند. قربانی یگانه تو نمیشوی. باز خیلی کسان را میگریانم. آخر همه خواطرم چرا دیر کرد؟ چرا نمی آید؟ تلفنش هم جواب نمیدهد. باز یگان واقعه روی نداده باشد. کجا شد این دختره؟ کجا شد؟ می آید، حاضر می آید. احوالم بد شده ایستاده است. آروم شدی. چی شدی انگه؟ اوف. انا درختم. او را به تو آوردم. او به من خیانت کرد. گبزم با او چی کار کنم؟ کشم؟ باز چی کار کنم؟ چرا هیچ کس مرا فهمیدن نمیخواهد درختم؟ من با او چی بدی کردم؟ چی بدی؟ بلای میپرد، به خاک میپرد. ملخ یک بار میجهد، دو بار میجهد. سرش را یک بار به درخت میزند، یک به این درخت میزند. میبینی که به پوست درخت در آمده است. میجهد و میترسم که یک روز همین خیلی میزنند و میروند. سلام خواهر جانم، سلام.
اسماعیل پسرم چیزی است که تو با من نمیگی؟ نه مادر جان، چی ها میگویی؟ برای بسیار مصرف شدنش نمیگم. میترسم که تو با سرگردان نشوی پسرم. چه؟ بیمار خانه گفتید؟ حاضر بیایم، حاضر. چی گپ باشیم؟ رفتیم چی شد؟ زنگ زدم ما یک رفته بینیم آنها نفهمید. حاضر میاد. چی شد پسرم؟ نمیدونم مادر جان. سنم آقای فکرات چی شد با من در کجایم؟ هیچ چیز نیست خواهرم. میدونم که داغان کرده میتونه یا این که غم نخور، تو رو در وقتش خلاص کردم. این باینی مامانه دکه هیچ کس نفهمد مایلش شرمنده میشوم. در روزی دویم همه رو خواطر نکنین. نمیخوام یکان چیز پیشی روی بختم رو گیرن. هیچ گم نه خواهر شد. چی شد دخترم؟ چی شد؟ سنم دخترم چی شد؟ فکرت چی واقعه؟ در پایان یک دره هست. آنجا در یک چخوری افسیده مانده است. آقای فکرت راست میگویند. سنم حالت خوب است. بیایید به توی خونه رویم. شما برای چی اینجا اومدین؟ امشب شب عروسی من نیست مگر؟ دخترم تویت رو با دیگر روز گذاشتیم. اسماعیل در نزد مادرش بود. آروم شو سنم، کمی خوب کن. نخیز خوب کن دخترم خوب کن جانم. بیمار را راحت گذارید، کمی دم گیرد. التماس. دختری زیبا رفته میره. اون از کم تا استراحت کن. رفتیم رو بیا سیدی قراره. من اسباب را آورده فشارش را میسنجم. سنم با تو چی شد سنم؟ وای دلم به حضور شد. خوب کن جانکم، خوب کن. دم گیر. شفا یابید خاله جان. هفته آینده باز البته بیایید. خدا از شما راضی باشد دخترم. مهراب جدیدترین فیلم سال عزم و تلاش. دلو نزدیکن چی؟ طغیان عشق، کاخ باربد، شکست آرزوها، آخر شکارش برار میگیرد، احساس تلخ و درد شیرین. یک هفته شد حتی خبر نیست. فاجعه روزگار 12 فوریه کاخ باربد ساعت 14 یک جایه با سیر سینمای نو. бо донистани калима ва вожаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд. вожаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. барномаи электронии вожанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. бо истифодаи ин вожанома ки бештар аз 130 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар 1 сония пайдо мекунед. барномаи электронии вожаномаро шумо метавонед аз дилхоҳ мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. телефонҳо барои маълумот 907 59 28 28 907 79 28 28. якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. ҳамсадои дили шумо. فیلم سیرالدین غفوری. شان باید پیدا شود. من همین کس را میشناسی؟ فهمیدی دنگی و توی یک سپارش قطعی گپ سر 20 میلی است. ما در اقتصاد موزه قسم میده. کسی که زد
ҳафтаи оянда туй надӯстони ноҳия забон москва душанбе панҷшер экшн филми сукут таваллуди синамои нав рӯзҳои наздик алиро дӯст медорад ҷавобамро дод дар фурӯш аз студияи сорбон бас сукут нусхаи асл танҳо аз ҷониби студияи сорбон. ин гул дар дасти ту механдад сурмо. ташаккур. боз ин гул як хоҳиш дорад. чӣ будааст хоҳишаш? акнун тамом шудани зимистонро ва зуд омадани баҳорро мехоҳад. яъне таърихи туямонро муайян кунем. мисол ҳафтаи оянда. розӣ ҳастӣ? ин гул хушбахт буданамро намефаҳмад. ташаккур сурмо. санам санам чӣ шуд? умар бо ту метавонем алоҳида суҳбат кунем. бубахш сурма. албатта. хош гӯш мекунам санам. чӣ шуд? ман ҳомила дорам. ту чиҳо мегӯӣ санам? дар рӯзи то ин хел шуданашро интизор набудам. боварӣ дорӣ? аниқ медонӣ? боварӣ намедоштам, ба ту намегуфтам умар. не гирья намекунам. бо исмоил бояд гап занам, ба ӯ ҳам бояд гӯям. аз оне ки баъд мефаҳмад беҳтараш ҳозир фаҳмад. санам натарс умар, ин дафъа мисли пештара беақлӣ намекунам. исмоил одами бофаҳм аст. не модарҷон, ягон мушкиле нест. танҳо санам каме бемор шудааст. ҳаво хунук аст, шояд шамол хӯрдааст. агар имшаб боз ҳамин хел кунад чӣ? дору хӯрда каме ба худ омад. шумо аҳволашро дидед ку? рост мегӯӣ писарам, бечора духтар зиқ буд. оҳ писарам, намедонам аз чӣ бошад ки дилам хавотир, лекин аз чӣ бошад намедонам. санам салом. дар куҷо будӣ? ман туро кофтам. исмоил, метавонем суҳбат кунем? албатта. модарҷон, шумо рафтан гиред, мо бо санам меоем. майлаш писарам, майлаш. рафтем санам. дарахтам. бачадор мешавам. ман бачадор мешавам.
چی کار میکنم درختم؟ با من چی شد؟ راه نشانده. با من یکا چیز بگو درختم. التماس با من یکا چیز بگو. بگو. این رنج و عذاب، این غم، قهر درونم مرا میکشد. به من کمک کن التماس. مرا از همه خوب تو میفهمی. تو اکنون همه چیز رو میدونی. دانستنت شرط بود. بله راست میگویی. چی قراری که نبروری حق ندارم. از تو رنجم. دلت به من نسوزد. چی تصمیمی که نگیری حرمتت میکنم. من اکنون میروم. من پدر میشوم. من کودکدار میشوم. من قرارم رو دادم درختم. بله برای بچه‌ام. من برای بچه‌ام این کارو میکنم. بله حاضر رفته بسنم. همش رو میگویم که در خانه باغدار من این کارو کردم، لیکن خیلی پشیمانم. و کودکم پدر شدن میخواهم. به خودم یک حیات خوب میسازم. بله همین خیل میکنم درختم. اگر لازم باشد پیشی پاش تعظیم کرده بخشش میپرسم. میگویم алло, салом оғой Улви. Муаллима салом. Бахшед, имрӯз барои намоиш ба мактаб омада наметавонам. Дар Истанбул як кори муҳимам дорам. Мафтарам розем. Бахшед, лекин ҳафтаи оянда албатта меоям. Фаҳмидам. ҳафтаи оянда интизорем. Самон, хеле фикр кардам. Лекин ҳис кардам ки ин борро бардошта наметавонам. масъалаи аввалро бардошта метавонистам. одат карда будам, лекин инро ба модарам ва дигарҳо гуфта наметавонам. агар падари ҳақиқӣ аз пешамон барояд, писарашро хоҳад, чӣ кор мекунем? барои ҳамин ҳоло ки дер нашудааст бояд ҷудо шавем. бубахш. ба ту хушбахтӣ мехоҳам, исмоил.
масхарабоз кай меояд муаллима? камтар пас меояд. шумо ба синф равед бачаҳо. ман медонистам ки шумо ваъдаатонро иҷро мекунед. ташаккур муаллима. чхелнақс масхарабоз меояд. чхелнақс бахшиш Худо. санам, духтари берӯзии ман. биё ба дарун медароям Сидиқа. дароед модарҷон. تشکر معلم. التماس گریه نکنه معلم. تشکر گریه نکنه. آرام سر ما شما را دوست نداریم. گریه نکنه معلم جان. گریه نکنه. عمر درو سرما. اسماعیل رفته است. سنم بچه‌ها معلم سنم در مکتب است؟ مادر رفتم. با کجا رفت نمیدونید؟ نمیدونید. مایلش بازی کنید. دیوانه شده است. تمامی لباس هم رو افلاس کن. خدایا پسرم جواب ده. چرا جواب نمیدی؟ حالی ندارم که وضعیتم را فهمانم مادر. پسرم از سنم دست کشیدی لیکن تو حال سببش را به من نگفتی. میگویم مادر جان، من ترسیدم که به مانند زن پیشترم شرمنده‌ام نکند. اسماعیل چرا سنم باز یگان به عقلی نکنی؟ ینگه صدیقه سنم به خانه آمده است؟ نه پسرم، ما میگوییم. ماشینش نشسته به کجای رفته؟ مایلش ینگه
مایلش سنم کجا شدی سنم؟ سنم؟ عمر ببخش بفایده جان کندن معنا ندارد نمی شود دیگر طاقت کرده نمی توانم سوختم نابود شدم اکنون خودم رو فریب دادن نمی خواهم سنم آرام شو عقلت رو کار فرما باز یگان به عقلی نکنی سنم آرام شو سنم التجا میکنم مرا ببخش عمر در کجایی سنم و من جایت رو گپ زن در کجایی در جایی که سوختم نابود شدم مردم عمر سنم ایستا آرام شو در جایی که نابود شدم گفت آنجا خانه باغدار باید باشد خدایا او در خانه باغدار است زودتر به آنجا باید رفت گوش کن صدری سنم رو ندیدی؟ قریب که مرا میزد شمال بر این گذشته رفت داخل حیات امانت است باری است در پشت لیکن باری است که آن را باید کشانی از پشتت پرتایی نابود میشوی در پشتت میکشانی جنجال هستی میکنی هم با نفس و هم با شیطان با آدمانی که جان خود را در بازار جان ارزان میدهند چه گفتن لازم است کدام غافل یک کاری نایابی چند عصر پیش را رفته در بازار آهن میفروشد این خیل آدم ها را چی میگویند کارها همه وقت این خیل است محوری حقیقت کج رود کج ها حرکت میکنند که خودشان را به راهی راست درآورند بعضی ها برای حکایه های قیامت را گوش کردن هوس دارند کارها کج رود قیامت می شود قیامت به آدمانی که به قدر جان خود نمی رسند حقیقت از خطش براید قیامت می شود امانت به اجازه صاحبش گفته شود قیامت می شود کسانی که کارهای قیامتی نکرده باشند چی گفتن لازم می سوزانند می شوید خراب می کند کسانی که قیامت را یافتند چی این هم از طرف غم به طرف دوستان گذشتن است حقیقت همین قدر فهما است که برای محوری حقیقت را گم کرده ها همین خیل نافهما و وزنین است سنم سنم تو دیوانه شدی مگر سنم تو نباید این کار را کنی سنم اینقدر ناتوان نباش سنم خودت را بای نده سنم تو مرا میشنوی سنم با خود بیا من دیگر زندگی کردن نمیتونم این رس نشود پگاه خودم رو میکشم من دیگر زندگی کردن نمیتونم میکشم عمر سنم با خود بیا این فکر را از سرت دور کن سنم هیچ کس من رو از راهم گرداندن نمیتواند هیچ کس اما از من راه گرداندن من با کی لازمم اما من چی؟ من از تو روی نگرداندم
این خیل باشد مرا نجات ده. چی خیر؟ مرا تنها تو فهمیده میتونی، تنها تو و تنها تو نجات داده میتونی. مرا نجات ده عمر، نباشد زنده نمیمونم. خودم رو بکشم. سنم با من گوش کن. با من خونه داشتم عمر، با من خونه داشتم. مرا نجات ده عمر، نجات ده.